بعضی از پدرها و مادرها وقتی بچه ها کوچکن میبوسنشون، تو آغوش میگیرن. دختر و پسرشون وقتی 5 ساله 6 ساله تا 10 ساله وقتی وارد دانشگاه شدن، بزرگ شدن، دیگه خجالت میکشن دختر دانشگاهیشو به آغوش بگیره ببوسدش، بهش بگه دخترم دوستت دارم، تو عزیز منی، تو سرمایه منی. خجالت میکشه پسر دانشگاهیشو، میگه تو دیگه بزرگ شدی دیگه نه. باور میکنی وقتی بچه ها بزرگ میشن، خطرم به اندازه سنشون بزرگ میشه. اونا خیلی نیاز دارن که دخترای جوان، خصوصا پسرای جوان وقتی بزرگ شدن، که پدر و مادرهاشون اونها رو به آغوش بکشه، بفشاره رو سینش و بگه بابا دوستت دارم، دخترم، پسرم، تو سرمایه دل منید. اگر تو نگی این کم بود، تو کوچه و بازار و دانشگاه پر میکنن. و این نیاز غریزی و عاطفی انسانه.